قومای گل سلام. حاضرم بسیار عجیب قوم است. هر وقت که قدرتای کلان قدیدیه کست شاخجنگینه آخر چوب زو کست د سری آزرهی کست میلگه اونا بلیک دیخ قاره لیکن تب کست آزرهی مونه. زمان عبدالرحمن وقتی که برطانیه او زمان که سوپر پاور بود، دیگه طرف کست زار روس کی سوپر پاور بود، اینا منی یک دیخ جنگ کت، لیکن عبدالرحمن کست فرنٹ از نا جور شد و آزره را کست کافر دکلیر کت و مسلمانان از قبایلی علاقای موجوده پاکستان کست از شمال افغانستان کست از هر طرف مردمان لشکرکشی کت د جای د نام ازی که بیا بوری قد کفار کست جهاد کنی و منی ازو کست آزره 60% یا 60% زیاد کست نسل کشی آزره شد، زمیناش کست غصب شد، خاتنوش کنیز جور شد، اولاتای ریزیش د عنوان سلیف کست د عنوان غلام کست سودا شد. به هر حال جنگ از روس قد برطانیه بود، دو دنه امپایر اوزو زمان، لیکن قتل عام آزره شد، زمین از آزره رفت، او زن اولاد از آزره کست غلام و کنیز کست جور شد و تا امروز پشت آزره ترخم شد که تا امروز کست قد خور کست راس نتنستد. باز دوباره کست کلان قدرتای دنیا من یک دیگه دوباره شاخ جنگی شروع کرده. این دفعه کست امریکا کست ایندایرکت ترو یوکراین قدرشه در شاخ جنگی نه. از خاطر ازو کست قیمتای تیل و گیس بال رفته، قیمتای بجلی یا قیمتای برق که مومگی چرکی او دبلی یا که از گیس جور میشه یا که از تیل کست جور میشه، دو کلان سورسی برق است، قیمتای زوم کست بال رفته و وقتی که قیمتای از نا بال موره دیگه او مردمایی که کویله جور مطلب یک سورسی برق پردیوس کدو کست کویله تیل گیس کویله است یا کولا کویله کول هر کدامش که شما مگه نارسیش در مختلف لنگویج ها کست قیمتای زوم کست بال موره. دیگه پاکستان که در پالوی افغانستان است، یک از او ملک است چرکی انرژی لیاس کمبوتی داره، چرکی خوچی تیل نداره، خوچی کست گیس نداره، داره بسیار کم که ضرورتاش که کوله داره، لیکن کوله کست او منیزو کاربن مقدارش کمه دیگه او ازو خاطر کست زیاد مناسب نیه برای پردیوس کدو، برای جنریت کدو الکتریسیتی، برای برق پیدا کدو. ازو خاطر کست او کوله خور کست از 70% چه اگر شما میخواین بخوانین سورس کست بی بی سی فارسی کی نو خبری کست ده شما معنی اسکرین میگرین 70% زور کست یا ساوت افریقا میگرفته، دیگه یکم شکست و از اندونزیا میگرفته، بازو کست از افغانستان هم کست میگرفته. دیگه وقتی که قیمت گیس و تیل کست بال موره، بجلی پاکستان آلریدی کست مناسب کست کافی مقدار و کس که ضرورت چست برق پردیوس نمیتونست کست دیگه او کست باز اموش که زیره کویله کست میچلید و مطابق بی بی سی کست یک دنیش کست ده حب است، حب تمامی خبره که نزدیک کراچی است و کراچی کلانترین شهر پاکستان است، هم اندستری داره، تمام صنعت اونچ کست زیاد است، هم فایننس ده اونچ کست زیاد است و هم کاربار کست اونچ زیاد است. دیگه ابزو خاطر کست او یک کلان کنزمشن الکتریسیتی کست، کنزمشن برق کست بجلی در کراچی میشه و ابزو خاطر کست حب یک ازو نیروگاهیش کست اونچ که بجلی جورنه ترباینش کست او زیره چیزا میچله، زیره کویله یا زیره زغال سنگ و کست دویم نه چیزیش کست او در چیزا است در پنجاب است، در ساهیوال. دیگه برای ازی کست چیزا کست موجوده وزیر اعظم پاکستان کست شهباز شریف وقتی قیمت تیل بال رفته، قیمت گیس بال رفته، گفته خو اندونزیا کست پابندی زده، مطلب پابندی زده یک دفعه که مطلب ترس خورده که اگر یوکرین رشیا که منیخ در جنگ نه قیمتای چیزا کست تیل گیس بسیار زیاد بال بوره و خوراکم کست در دنیا کمیش نه، چرکی فرتیلایزر کست از اونجا زیاد مایه و اونا گرین اکسپورتر رشیا و یوکرین اردوش کست. دیگه ازو خاطر چانس ازی که در دنیا قیمتای خوراک بسیار بال بوره، قیمتای تیل کست بسیار زیاد بوره،
و اینفلیشن بسیار زیاد شده، گرانی که ما شرمگی دیگه هم خاطر رو کسته برای که خودون خود پروتکت کنه. خیلی خوردنی که اندونزیا زیاد پرودیوس میکرد قد کویله که می های گرید کویله کسته که منش کاربن زیاده و ترمال کول مگه دیگه اورم کسته بلیش پابندی زد بازم خاطر قیمت دی کویله فول بال موره دیگه زر لیاس کسته پاکستان تاوان منه چه اول قیمت گیس و تیل بال بود، این دفعه قیمت کویلم کسته در دنیا کسته بال موره خاطر اندونزیا کسته بلیش ده دیگه همزو خاطر پاکستان کسته چین پر طرف افغانستان میله منی افغانستان کسته که ما دوباره کسته طرف سورس شما رو تاکه مطلب شما خودون جون کسته بورن بخان خو مطلب یعنی سورس ارتیکل است ما ریکمندم کسته شما خودون جو بخان دولی فارن پالیسی پبلیشن مطابق ازی کسته د افغانستان کسته ایتم ابدا دنه مطلب 80 دنه کول ماینز است از منی زو کسته صرف ابدا دنش کسته کول پرودوس منه ابدا دنش آپریشنل است از منی ابدا دنه زو کسته صرف 5 دنه زو د بلخاب است منش کی جنگ است ایتم و د بلخاب نه صرف کویله کسته ترمال کول است های کوالټی ان فرش کاربن زیاده برای پرودوس کدوی بجلی برای جنریت کدوی بجلی د فارسی کی موشمون نیروگاه مگن برای پیدا کدوی برق استوری نیروگاه کسته بسیار مناسب است دیوم آسانه پرودوس کدوش یعنی ماینینگ کدوشی چرکه د بلوچستان که اونا کسته تو باید بکن تی غار کسته منی کو کسته فول د دیپ مردمان نارملی میکنه د بلخاب کسته مطابق فارن پالیسی ماین کسته سورس شمار مگم نیم میتر یعنی 50 سانتی متر یعنی دیگه یعنی قص مطابق بیست ما اگر شما تونین یعنی قص دیپ که تو میکنی تای زمین کویله داره دیگه همزو خاطر او یالی او کوله که برای ازرگو پیدا شده خب باید از حقیقتی است که قیمت کوله وقتی که بال رفته در دنیا باید این مردم کسته چرکی خونده مالک کویله هستن یعنی قدرت اینا را از یک معدنیات چیزا کردن برایش نعمت در صورت نعمت این مردم را داده این مردمایی که در هزارجات هستن اینا کسته اونجا گو اندستری نیست گو صنعت نیست که اینا کسته روزگار بدن زراعت کسته زمینای ریزه خوش کسته او خزمیه که اینا کسته انکام بده اونجا حکومت هم اترنی که برای اینا کسته کو جاب پردیوس کنه بزنس هم نیست اونجا فایننس هم نیست خلاصه از هر چیز کسته اونا محروم است واحد سورس کمی کوله کسته اونمو برای اینا ذریعه نعمت خدا است برای اینا که اونا را بزی فقر کسته نجات بده زندگی اینا بهتر کنه امید شون و نارمالی در دنیا همی ترهیم میشه از هر جایی که تیل بدر میشه از هر جایی که گیس بدر میشه از هر جایی که کویله بدر میشه از هر جایی که کاپر بدر میشه هر معدنیات که بدر میشه هر ملک که دبلیزو کارنر هر دولتی که از اونجی معدنیات بدرنه یا هر کمپانی که از اونجی برو بدر منه یک چرکی امون لوکل مردم بلیش حق داره یک کلان حصه شیر ازو کسته بله تعلیم ازو مردم خرچ میشه برای سڑک خرچ میشه برای آبادی شهر از خرچ میشه برای سیویج سیستم خرچ میشه آو آشامدنی برای خرچ میشه برای صحت مردم کسته خرچ میشه برای پیدا کردن روزگار برای مردم خرچ میشه دیگه منی بلخاب و منی بامیان درو کسته چیکار میشه دجایزی که یک کلان سورس اینکمی از این کویله کسته برای مردمای زرجات کسته خرچون که مالکی از این چیز است اونجا کسته چیکار میشه که یالی طالبان کسته حکومت پاکستان برای که قیمت کویله در دیگه دنیا چیزشته طالبان پرسنه که شما مر کوله بدین کوله کسته مر چیپ بدین قیمت کویله که از این برو بدم شه بسیار ارزانه باوجود از اینکه طالبان قیمت زور بال برده اول $90 کسته پر متریک تن بوده یا کسته $200 شده از خاطر از اینکه طالبان بوله کافی زیاد ټیکس میزنه 30% کسته ټیکس میزنه بولش کسته دیگه اینا کسته میخواه حکومت رژیم طالبان میخواه کسته پوری زو ارچ قس کزون کوله بدرم شه او کسته پاکستان بورد از بوله زو کسته ټیکس کسته که میگره ټیکس زو کسته تمامش کسته بورد جیبایز نه کسته بوره خب برای لوکل مردم سڑک و بجلی و آوی آشادنی و صحت و روزگار و تعلیم این چیزا خویج بلیز نکسته خرچ نمشه که اونا حق از ناسته هر ملک هر قوم هر مطابق هر قانون کی تو کنی حقی لوکل مردم کسته منیش میشه د جایزی که برای مردم کسته خرچ نه حق از نار بده خلاف از نکسته جنگ نه چرا که لوکل مردم
برای اینکه هر ترک که از اونجا تیر میشه، هر متریک تن که تیر میشه برای زو که تقریبا اگو 36 دلار که چیزانه بیل ما که سورس کنفرم کنم چرکی ناموگا و لوکل مردم که برای هر ترک که از اونجا برو بدر میشه چه قصد که میگرفته تقریبا که 40 دلار 40 دلار نه 17 دلار بخشش باشه ما که میخوایم فیکس کنورت کنیم لوکل مردم که از هر متریک تن که از اونجا برو بدر میشه 17 دلار که میگرفته و این حق از اون مردم میشه چرا که معدنیات از نه زمین از نه است و هر آلودگی که از اونجا میشه و هر انوایرمنتال پولوشن که در اونجا میشه از خاطر از او که برای لوکل مردمایی که چیزا میشه و هر هیلث کانسیکوئنسز چرا که لوکل مردم در ولی از ماینز کی کار منه یقین تو ما مطابق ازی که لوکل مردمایی که اونجا کار منن 5 دلار در روز میگیرن یعنی یک آدم در اونجا مور کویلا ماین نه سینه مردم خو شش که دادرگی موگه یا لنگز که شما موگه نو تباه میشه دیگه او هیلث کاست برای لوکل مردم میشه ناجوری نصیب لوکل مردم میشه انوایرمنتال پولوشن ولی لوکل مردم میشه دیگه حق مردم میشه که از یک است ولی زور چیز داشته باشه دیگه طالبان مو که 17 دلار که نفر متریک تن میگیره میخواسته مورم از دان از نبیگه و در توتال که ما بس در سر امزی که جنگ شده خب لوکل مردم رزیست نه گنا یه حق از موستن دیگه سورس اینکم نداره واید سورس اینکم از موستن طالبان که توتالی میخوای که میرس پیشی مردم که بیگه و این که ریزن است از خاطر ریزی که هزارها دنه اولادای ریزه و زن که تیم که ترسی جان که توتا کدن بلی کوار رفتن دزی موسم که بلی زو کوای خوش که نه درخت داره نه چیزا داره نه سوزی که داره نه علف داره و روز تیم د مای جون که تمپریچر بسیار بال موره و شاو تیم تمپریچر بسیار تاون روز تیم از گرمی شاو تیم از یخی اولادای ریزه زنا که نه خوراک نه آو نه مدیسن که هر طرف استر جاناک رفتن بلی خانهش که قبضشتن همونطور که از فوتو ها که معلوم میشن مرتکوی بلوک که کشتشتن اونچه که زدن هر کسی که بازار گیر کرده مردم ها زدن بلی خانهش که گیر کردن زدن کشتن زنا که فرار و امام برایشی که بریشی چیزم شم منیزو که یا دانس منن یا تزبیهش خلقت میزنن تخمرنن مسخرنن که به حرمتی امام برای به حرمتی مذهب شکسته دکاناش درددو لوٹ مارکدو زنا ولتاش تا مرتکوی شکسته یک بلوشی زدشتن دیگه اینی که از نظامی اسلامی که لیکن حقیقت ما تو که دوباره میخوایم بگم طالبان که تر موقع که مردم که خلاف نظام اسلامی ازمو بغاوت کرده اینا که باغیه لیکن د بال لیول ما شمار درو بار میگم که جنگ قدرتای کلان که مشه آخر چوب د سری ازرام شه جنگ د سری انرژی است قیمتای تیل گیس کویله که بال رفته پاکستان که ضرورت داره کویله که از اونش درآمد نه طالبان که فرانت مین از نه که جور شه نه صرف ذخایر معدنیات از نه لوټمار نه دوزینه بلکه اون مردمای لوکل یک ریزه اماونت که درن برای زنده مندور که مندن امورم که از دان میگرن و د جایزی که او تر که حق شمشه اسلامی خو علمی نه که مطلب 50-50% که شما مزاربه مگین که اگر تو زمین است تو است گو کس دیگه کس بلیزو کس کار نه هر چی کس که انکم شمشه 50-50% زمین از مردمای زراعت کویله کس از لوکل مردم است این چی کس باید اینتر کس شونه که اگر سنترال حکومت از این میگرن نیم از او کس باید کس بلی لوکل مردم کس خرچونه بلی دیولپمنت خرچونه نه صرف اوتر نمشه نه صرف معدنیات از نه لوٹ مارشه بلکه خانهاش خراب میشن دکاناش در مخرن خودونش کشته میشن زن فرزند چی کس بلی قوا فرار میشن که امکان از یک اگر اونا بریز نالداد نرسه فول د کلان پیمانه کس زنا و اولادای ریزه کس ضایع شنه دیگه دوباره میگم که مردم ازرق است بسیار عجیب مردمه خب یک چیز دیگه ما زیاد کنم که شاید شما بگین که طالبان گو سورس اینکم ندارم ما خیلی که مطلب اونا که ټیکس میزنه از لوکل مردم از معدنیات میزنه سر بارډر کړ چې ایکسپورت امپورت میشه ما اونار گپ شنه میزنم که اونا قصه چې قز اینکم مونه اقوام متحده که هر هفته اینار که 32 میلیون دلار کش د مورد منی چیزا که مرکزی حکومت که منی سنترال بانک از نه که
دون شکسته میده. نه ما مطلب سورس شکسته شما غنده میتونین کسته یه گنداره کسته سورس شسته و این کسته هید آف یو اس واشداگ کسته اینا کسته سورس زور کسته در میده دیگه مطابق از نا کسته اقوام متحده 32 میلیون دلار کسته دایرکت کش مورد حکومت رژیم طالبان کسته در دیست از میده و تبالی 760 میلیون دلار بنده از نا کسته خویی از این 760 میلیون دلار چی قضیه کسته دبلی زراجات کسته خرچ دبلی مردمای حاضر خرچ دبلی زون مردمای که هم تمام میگم که اونجا نه صنعت است نه زراعت است نه تجارت است و نه فایننس است مردم لوکال جاب نظر چیز نداره و یا کسته عرفته 32 میلیون دلار میشه چی قضیه میشه نه صرف از منی زی نمیده امو کویله که خود از این مردم داره یعنی فوتوش کسته شما منیز میگن اول لوکل مردمان که خود یک زراعت امو که مدنی چیزا کویله که خود پروردگار شده ده امورم از پیش از نا کسته میگره و خودون از نار کسته بلیش کسته چیزا میشه نه صرف امام برایش به حرمتی میشن جانایش کسته خانایشی امو یک ریزه پیزه دکانم که داشتن امونارم کسته در میگیره. خب قدمزی نوٹ کسته ما دوباره کسته ختم منم همیشه کسته قدرتای کلان منی خود جنگ منه و آزره کسته دو قول کسته از خاطر زی ٹپ مخوره چرکی آزرگو کسته یا که اونجی راسته زرجات رای برای چیزه کسته برای تجارت برای سنترل ایشیا کسته زمینی آزره کسته ملک آزره کسته لوکیشن آزره از خاطر لوکیشن چی در زمانی چیزه کسته از خاطر زو نا کسته منی خو کافر جوشته کشتشته یال کسته از خاطر معدنیات چرکی در دنیا کسته قیمت کوله بال رفته و پاکستان کسته الکتریسیتی ضرورت داره از این خاطر باید کسته آزره کسته باغی گفته میشه نام از نظام اسلامی گفته میشه آزره باغی گفته میشه زمین دکاناش در مخوره زمیناش کسته قبضه میشن زن و فرزند چی کسته باید در بدر شنن ٹپ بخورن تاکه بجلی ها کسته در پاکستان چیزش نه در مطابق شهباز شریف کویله که از اینجا افغانستان مایه پاکستان کسته میتونه سالانه 2.2 بیلیون 2.2 بیلیون دلار کسته ازو بچت کنه برای که پاکستان 2.2 بیلیون دلار بچت کنه و از منیزو یک بلوک کٹه اماؤنٹ کسته در جیبی رژیم طالبان بوره تاکه زیریز نکسته اونا بلی جیتا ششته بورن حج کنن برای زو کسته باید کسته زنای فرزندای آزره کسته بلی قوا بورن در بدر شنن دکانایش در بخورن امام بارایشی مذهب شکسته و به حرمتیش شدن. خب قدمزی سید نوٹ گفته انگرزا کسته همین ویدیو را همین کسته اختتام منم یک جهان تشکر.